سلام دوستان، به این ویدیو خوش اومدید. برای اینکه از ویدیو جدید جا نمونید حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت فراموش نشه. بریم برای ادامه ویدیو. خب دوستان، ما تو این ویدیو قصد داریم بهتون آموزش بدیم که چجوری سرعت دیتا بازی دانلود بازیتون رو بالا ببرید و انقدر معطل نباشید که دیتاتون دیر دانلود بشه. خب با این کار چند روش داریم. یک از استفاده کردن سیم کارت ایرانسل یا همراه اوله که کداشون براتون داخل دیسکریپشن میذارم که چه کدایی بزنید که بسته رو بتونید خریداری کنید و دانلود کنید. خب برای این کار نیاز به یک گوشی جداگانه داریم که این سیم کارت بهش وصل باشه یا هم گوشی خودمون. میریم و یه بسته شبانه روزی میخریم از 2 شب تا 7 صبح که ایرانسل این کار این نت بوم میده و وقتی که نت خریدیم ساعت 2 شب فعال میشه و اینترنت گوشیمون هات اسپات میکنیم با کنسول. اونجا که هات اسپات کردیم یه DNS میخوایم بنام الکترو 75175 براتون کامل داخل بخش کامنت ها میذارم این کدو. اینو وارد کنسولتون میکنید و شروع میکنید به دانلود کردن دیتا. میبینید که با سرعت خیلی بالا شروع میکنم با دانلود کردن بازی. اگر هم سیم کارت همراه ایرانسل ندارید میتونید سیم کارت همراه اول استفاده کنید. یک شب تا 11 ظهر اونم کدشو براتون میذارم داخل دیسکریپشن. خب بعد از اینکه وایسید و کدو زدید و دانلود شد بازیتون، بعد برگردید به حالت قبل و آنلاین بازی کنید، میاد و میتونید حالت اتوماتیک کد DNS رو میذارید حالت اتوماتیک و موتور رو ریستارت میکنید و برمیگردید به حالت اول. ولی اون وقت میتونید بازیتون رو آنلاین بازی کنید و خیلی راحت. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. اگر جز ویدیو خوشتون اومد حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم فراموش